سلام، من ناهید هستم. کارشناس پرستاری دارم. سالها به عنوان پرستار و سرپرستار در بیمارستان کار کردم. قبل از هر چیزی ممنونم که کانال منو سابسکرایب میکنید برای دوستان، آشنایان و والدینی که فرزند کودک و نوجوان دارن ارسال میکنید. مطالبی که اینجا هست مطمئنم دغدغه خاطر بعضی از والدینه که بتونن از این آموزش ها ایده بگیرن و کمک بگیرن. موضوع امروز ما در مورد آزار جنسی کودکان هست. تعریف آزار جنسی چی هست؟ آزار جنسی کودکان یعنی که هر نوع اقدام جنسی کامل شده یا تلاش برای برقراری رابطه جنسی زیر کودکان زیر 18 سال بهش میگن که آزار جنسی. متاسفانه در همه دنیا اتفاق میفته. ایران هم مستثنا نیست. و نکته دردناکش اینه که 90% آزار جنسی توسط آشنایان، فامیل، دوستان اتفاق میفته. 10% توسط غریبه ها. این یعنی یه زنگ خطر برای والدین عزیز. و مرکز CDC آمریکا تخمین زده که از هر 6 پسر 1 نفر و از هر 4 دختر 1 نفر زیر سن 18 سال مورد آزار جنسی قرار میگیرن متاسفانه. اما من اینجا هستم به شما بگم به شما والدین عزیز بگم که قطعاً این موضوع قابل پیشگیری هست و جای نگرانی نداره. اگر یه سری نکات رو بدونیم به راحتی میتونیم جلوی خیلی از این اتفاقات ناروا رو بگیریم. وقتی که اسم آزار جنسی میاد تن بدن والدین میلرزه، اما وقتی که اسم پیشگیری میاد همه پا پس میکشن، فکر میکنن زوده، فکر میکنن شاید با گفتن این آموزش ها به فرزندشون بترسوننشون، وقتش نیست، دلایل دیگه. حالا یه سری نکات هست به سادگی ما میتونیم اینجا بگیم که از این نکات استفاده کنیم، به فرزندان آموزش بدید و انشالله که دیگه اتفاق برای فرزندان دلبندتون نیفته. همونطور که ما آموزش میدیم که به فرزندانمون به حجامگاز دست نزن، از خیابون میخوای عبور بکنی به سمت چپ و راستتون نگاه کن، باید مراقبت از بدنش هم بهش یاد بدیم. اینه که ما کیفو بندازیم رو دوشش و تغذیه‌ش رو بذاریم و بهش بگیم مراقب خودت باش کافی نیست. با یه سری آموزش‌های ساده ما شروع می‌کنیم. حالا بعضی سوال میکنن که سال شاید براشون پیش بیاد که از چه زمانی شروع کنیم. هر چه زودتر بهتر. این آموزش ها مثل واکسیناسیون هست. واکسیناسیون ما تزریق میکنی که دچار بیماری نشیم. این آموزش ها اگه به فرزندمون یاد بدیم باعث میشه که این آزار جنسی براشون اتفاق نیفته یا آمارش کمتر بشه. وقتی که از چه زمان شروع کنیم؟ از زمانی که بهتره. اینکه بچه‌هایی که موقع آموزش توالت رفتن رو بهشون یاد میدیم همون موقع اندام خصوصیشو بهش یاد بدیم که یعنی قانون لباس زیر رو بهش میتونیم یاد بدیم. یکی قسمت‌هایی که با شورت پوشیده میشه در پسرا و دخترها، قسمت‌هایی که با شورت سوتین پوشیده میشه قسمت خصوصی بدن هست. باید بهش یاد بدیم که هیچ کس حق نداره به قسمت‌های خصوصی تو نگاه کنه، دست بزنه یا عکس بگیره. اگر اتفاق افتاد برات باید حتما به والدینت خبر بدی. بهش یاد میدیم که اگر کسی این کارو خواست با شما انجام بده شما صاحب بدنت هستی. کسی حق نداره بدون اجازه شما دست به بدنت بزنه. حتما به والدینت باید خبر بده. قانون رو نگفتن بهشون یاد بدیم. بهش بگیم که اگر هیچ چیز کاری میخوای انجام بدی که دوست نداری برخلاف میلت هست نه بگو. به راحتی نه بگو. تو همه موارد به فرزندمون کمک میکنه. حتی تو یه مواد برای کشیدن مواد مخدر و یا الکل اینا نداشتن میتونه بهش کمک کنه. یا میتونیم که به فرزندمون بین همین کلمه رمز داشته باشیم. مثلا یه
یک کلمه رمز داشته باشیم که اگه تو مهمونی هستیم، جایی فرزندمون توی اتاق دیگه هست، با دوستاش اتفاق میفته دیگه. همونطور که گفتم توسط آشنایی یا دوستان متاسفانه بیشتر هست. اگر در خطر هست، این کلمه رمز رو بیان کنه، ما رو خبر بکنه. و اینکه به فرزندمون یاد بدیم لمس مناسب و لمس نامناسب چیه. مثلا لمس مناسب مثل که پدر مادر بچه‌هاشون رو در آغوش میگیرن و بوس میکنن، میشه لمس مناسب. لمس نامناسب چیه؟ لمس نامناسب اونه که یه نفر بدون اجازه تو بخواد به دستمزدهای خصوصی تو دست بزنه، یه نگاه کنه، یه عکس بگیره. این میشه لمس نامناسب. آموزش دیگه ای که ما میتونیم بهشون بدیم، باید بهشون یاد بدیم، راز خوب و راز بد هست. و بهش یاد بدیم که راز خوب مثل اینه که تولد بابا هست، میخوام این کادو براش بخریم، میخوام سورپرایزش کنی، بهش خبر نمیدیم، این میشه یه راز خوب. اما راز بد چیه؟ راز بد اینه که یه نفر بیاد به اندام تناسلی تو دست بذاره و بگه این یه رازه، به کسی نگو. این میشه یه راز بد. این درون خود نگه ندار. حتما بیاد به والدین یا اینکه پرستاری که مراقب تو هست بازگو کن. حتما خبر بده. یه درصد احتمال بدیم که ممکنه آزار جنسی برای فرزندمون اتفاق بیفته. اون موقع چه برخوردی داشته باشه؟ اولا که قبل از حالا من این موضوع بگم که همیشه باید رفتار فرزندمون رو یعنی آگاه باشیم. ببینیم چه تغییر رفتاری داره. مثلا بعضی مواقع وقتی که برای فرزندمون آزار جنسی اتفاق بیفته، رفتاری که ممکنه داشته باشه اینه: پرخاشگر میشه، عصبی هستن، با کسی صحبت نمیکنه، رنگ پریده هست، افت تحصیلی داره، غذا نمیخوره، بیخامه، دوست داره همش تو اتاق میشینه، با کسی صحبت نمیکنه. اینا رفتارهای ممکنه احتمال داره. همیشه هم صادق نیست، ولی اگر این مورد رو دیدین حتما در فرزندتون بیشتر حالا بررسی کنید و پیگیری کنید. و اگر اتفاق افتاد چی؟ به فرزندتون آزار جنسی اتفاق افتاد، چه برخورد کنید؟ اولا اینکه با آرامش و محبت باید با فرزندتون صحبت کنید. گریه نکنید، چون مطمئنم که فرزندان ما عزیزای دل ما هستن. هیچ وقت دوست نداریم ناراحتیشون رو ببینی. جلوشون اصلا گریه نکن، ملحظه محکم باشی. بهشون اطمینان بدیم که حمایتش میکنیم. بهش اطمینان بدیم که جاش امنه. دوستش داریم. باورش کنیم. حرفایی که میزنه باور کنیم. بهش اطمینان بدیم که مقصر تو نیستی. چون وقتی که آزار جنسی اتفاق میفته متاسفانه کودکان فکر میکنن خودشون مقصر بودن. این اطمینان بدیم که شما مقصر نیستی. بهش اطمینان بدیم که حتما مشکل تو رو حل کنی. و در پایانم از یک روانشناس کودک کمک میگیریم. چون قطعاً فرزندمون به تنهایی و خودمون حتی به تنهایی نمیتونیم این مرحله سخت زندگی رو بگذرونیم. حتما با یه روانشناس صحبت میکنیم، کمک میگیریم تا فرزندمون بتونه این مرحله رو به راحتی طی کنه. امیدوارم که هیچ اتفاق ناشایستی برای فرزندان دلبندمون نیفته. ولی ما با این راهکارهای بسیار ساده قطعا میتونیم پیشگیری کنیم از اتفاقات ناگوار مثل آزار جنسی و موارد دیگه. من بحث رو تموم میکنم و قبلش دوباره از شما عزیزان میخوام که کانال من رو سابسکرایب کنید لطفاً. به دوستان و آشنایان و والدینی که فرزند نوجوان و کودک دارن ارسال کنید. و اگر موضوعی هست که دوست دارید در موردش بدونید، ممنونم که در کامنت ها برای من بنویسید. و خدا نگهدار شما.